اینجا کارخونه لوپلوپه و این خونه لوپلوپی ما. سلام بچه‌ها، به کانال ماچارتون خوش اومدین. امروز اومدیم کارخونه لوپلوپ که برای 24 ساعت توی اینجا زندگی کنیم. یه خونه خیلی خفن ساختن برامون که بتونیم به راحتی توش زندگی کنیم. به نظرتون بریم بچه‌ها رو صدا بزنیم؟ امیرعلی، امیرصدرا. خیلی معلومه ذوق داری نه؟ من اصلا باور نمی‌کردم اینجوری بشه. تو چی، تو هم ذوق داری؟ خب لایک، کامنت و سابسکرایب رو بکوبید، بزنیم بریم که خودمون خیلی هیجان زدیم. از اینجا که کارخونه ممکنه که هر لحظه تعطیل بشه، بهمون گفتن که بچه‌ها میتونن لوپلوپ‌های مخصوص خودشون درست کنن. بریم اول بچه‌ها لوپلوپاشون رو درست کنن، یه دوری تو کارخونه بزنیم چون خیلی جذابه. بیایم خونه‌مون رو دیزاین کنیم و کاراش انجام بدیم و آماده زندگیش بکنیم. بزنیم بریم. وقت انتخابه. یه انتخاب خیلی سخت. بچه‌ها باید از بین این سبدا انتخاب کنن که دوست دارن لوپلوپشون توش چی باشه. یکی استرس گرفتم راستشو بخوای. این سبدا و این بچه‌ها. منم دوست دارم. من دوست داری؟ به من نمیدن انتخاب کنم. آقای غلامی بگو تو هم بهت بده. آقای غلامی، من کودک درونم خیلی فعاله. ایشون هم میخواد پر کنه. آقای غلامی بذاریم فکر کنیم ببینیم به مامان بچه‌ها بدیم یا نه. من خیلی کودک درونم از همه فعاله. برو کنه ببینم بچه‌ها چیکار کردن. بچه‌ها تو هر کدوم چند تا هم میتونیم بذارین. آقا جاشه بزرگوار. گرفتی؟ واقعا مرسی آقای غلامی. خیلی خوشحالم کردید. خدا دلتون رو شاد کنه. این مردا دلش نمیخواد. دیگه من انصراف خدا میدم. دلتون رو شاد کنه. چقدر خوشحالم. آقا بچه‌ها حداقل تکراری بر ندارید دیگه. با هم دیگه هماهنگ باشیم. مامان حالا میتونی مثلا تو چیزای دیگه بذاری، شکلات بذاری از من از اول از ایناشون خیلی دوست داشتم. چشتو گرفته. چشمو گرفتم. از اینا بردارم. علیه. وای من هیچیش جا نمیشه. بابا این گوشه ها رو هم میتونی پر کنی. آره نه آخه چیزی جا نمیشه. خب بیا با هم دیگه آقا، بچه دوچار مشکل شده باید کمک. چوسی تایم. بچه‌ها شب شد دیگه، دل بکنی. این بچه‌ها چیکار کردن دیگه، واقعا داره میتره که تو خونه. انگار مسابقه هر کی خفه کنه. ذره. این یه ذره. بابا اینم میخوام. برای منو نگاه کن. آقا من یه چیزی بگم. برو امثل اینو خیلی جایزه هاشون خفنه. یعنی واقعا میتونم بگم که خیلی خفنه. لیق داری میکنی یا واقعا داری؟ نه خیلی، اصلا همه جایزه هاشون قلبی میشه چشای آدم، انقدر جذابه. واقعا جذابه. چیزای با کیفیت، بعد خیلی باحال، چرت و پرت و آشغال پاشغال هم نیست. واقعا حس خیلی خوبی داره. بیا ببینیم جا میشه یا نه. امیرعلی موفق شد که امیرعلی جان میتونی، سنگین نیست زیادی؟ نه بده من برات حملش کنم عزیزم. بده من حملش خب بریم سراغ نفر بعدی. یعنی واقعا نمیدونم که چطوری قراره بشه. یه صلوات بفرستید جاشه. امیرصدرا احساس نمی‌کنی یه ذره زیاد برمی‌شه؟ استرس جا میشه یا نه؟ استرس جا میشه یا نه؟ از همون خواهش کن که هر جور شده جا بگو تو رو خدا جاشون. حالا برم امیرصدرا بیا. برو بذار تو خونه. خب اول میخوایم توی خونهمون این وسط احساس میکنم که جای یه میز خیلی خوب لپ خوری خالیه.
آره میخوام یه میز لپ لپ خوری درست کنیم. اون گوشه بنا دارم یه تخت درست کنم. این گوشه یه چی مثلا یه تابلو نقاشی ون گوگ اگه اینجا بزنیم خیلی خوب. این دیوار خیلی عالی. آره بریم خورد خورد ایدهش میاد دیگه. بریم اول میزمون رو درست کنیم. بچه‌ها در صندلی‌ها رو میارن. یه اختبار چه میزی طراحی کردی؟ یه میز لپلپی خیلی خفن که ما میخوایم از خوردن شروع کنیم. دیزاینر از کجا آورده این؟ گوش نمونه دیگه. بچه خودش خودش داره. آقا اینو ما بچه بودیم اینا رو میخوردیم. اسمش چوک بود. یادته؟ امان ما نبود. شما خیلی من تو پیر بودی. مادر من بیا. گول خوردم. این ورش خوردنی نبود. معلومه واقعا معلومه که زمان تو نبوده. محمد حسن قشنگ معلومه که زمان تو نبوده. این ورش رو بلش کن. میخوایم الان بخوری. آقا این میز رو میبینی؟ آقا نیمه آخر ویدیو میخوایم فقط اینو آنباکسش کنیم. نه بابا اینجوری پاره میشه. امیرعلی در سکوت نشسته داره با خوردنیش میشه. آقا من ببینم توش چی داره. چقدر جذابه. اینجا هم یه کنید به این صورت یه دونه سلاش فلامونو چیکار کنیم؟ چوب شور برمیداریم میزنیم این تو جام اینجوری. خیلی خوشمزه است. چیز خوبیه. آقا امسال نگون چی گرفتیم؟ فقط امیر صدرا متر پیدا کردی. بدبخت شدیم. از فردا کل خونه رو میخوان دوباره متر کنم. من یه نوشیدنی هم میخوام. شنیدم لپ محصول نوشیدنی هم داریم. میریم پیدا میکنیم میاریم برات. نوشیدنی همونم رسید و میخوایم بریم تستش کنیم. اینا نوشیدنی های هات درینک لپ لپه. خب من جادوگرم تونستم به راحتی خب این چیه مال تو؟ مال تو نه هات چاکلت نیست. امیر صدرا رو نگاه کن. خیلی بچه این هات چاکلت کرده. من هات چاکلت برو ببین بیرون یه رستوران هات چاکلت پیدا میکنی. یه توشو بگیر با مزه. یه قاشق داره تا شده. این بچه های ما این قاشقا رو تا هزاران سال نگه میدارن. اوه مای اینجا اینو میکنی خیلی خارجیه. و آب جوز. همین خیلی عجله داره. این شما و این هات چاکلت لپ لپ. خب تا بچه ها هات چاکلتاشون رو بخورن همه از اینجایی که بیشتر به نوشیدنی خنک علاقه دارن آیس لپ میخورن. به منم آیس لپ میدی؟ چی شد شما که هات چاکلت میخواستی؟ مگه تو هات چاکلت نمیخواستی؟ اون چیه آیس لپ دوست دارم. کلا امیر صدرا این آیس لپ در واقع همون نوشمک که قرار بود یخ زده باشه ولی چون الان زمستونه ما یخ نزده‌ش رو سفارش دادیم. میدونید اینجا چون خیلی منو باحال. اون لباست نمیشی. خیلی تمیزی. یا همش داریم میخوریم ها. آره واقعا پاشیم به دکور خونه برسیم. همش داریم میخوریم. اینا رو بریم باز کنیم. بعدی میقلی از بحث شیرین خوردنی که بگذریم میرسیم به بحث شیرین خوابیدن. آقا دیگه داره شب میشه و ما باید به فکر خواب شبمون باشیم. همونطور که گفتم اینجا رو من برنامه‌ریزی کردم برای تخت. یه تخت درست کنیم از لپ لپ. چجوری بیاد؟ میخوام از این جعبه های پر از لپ لپ پر لپ لپه بچینیم اونجا با یه تخت باحال درست کنیم. همه کمک کنیم. بیا بهت میدم برو بچین. اگه آماده این بریم تخت خفن ما رو ببینیم. بفرمایید کارش میکنم. این از تخت خفن لپ لپی چند تا بسته لپ لپ اون زیره؟ واقعا خیلی. واقعا بشمارید خیلی تو هر کدوم از کارتونا یه عالمه لپ لپ. نه آقا 22 تا کارتون. یعنی چند تا تو هر کدومه شما حساب کنید کامنت کنید. چه اشکالی داره؟ بچه ها بخوابین تستش کنید. من میخوام اینو برداشتم. فقط میترسم بشینم روش. بشین راحت یا اول واقعا استحکام خوبی داره. راضیم. خیلی تخت مدرن و خوبیه. آره الان همه پالت میذارن زیرشون. از بعد
بعد از این ویدیو مطمئنم که همه مد میشه و میرن بسته‌های لپ لپ میخرن میذارن زیرشون میخوابن. خیلی باحال. خب بچه قبل از خواب میدونین چی میچسبه؟ یه استخر آب گرم لپ لپی. همون منظورم دوش آب گرم بود ولی استخر لپ لپ. آماده این بپرین تو استخر لپ لپ؟ نه یه استخر خیلی بزرگتر. آماده این؟ بزن بریم. آقا در خونه رو بستیم چون میخوام بچه ها رو سورپرایز کنم با استخر لپ لپ. برید تو بشینید تا استخر آماده شه. ما این باکس لپ لپ رو نشون بده. اینو گذاشتیم گوشه خونمون آینه دق واسه بچه‌ها. امیر سعدا خیلی دلش میخواد اینو. دیگه طاقت نیورد اینو تا استخر رو بیارن نصب کنن. امیر سعدا میخواد اینو باز کنه. ببینیم چیه. این از این گوشی‌های دکترا شما گردنتون می‌کنین و این هم یه هواپیما خیلی ریز و کوچولو اینقدیه. همسر سر کنی آقا همسر نصبش کنه براتون. آماده شد؟ بله. اینم از هواپیما. بچه‌ها نکنین لیزر داره. خب بچه‌ها من احساس میکنم که استخرمون هم آماده است. آماده این؟ آره. وایسی در وقت صداتون کردم نداره خب. کمی تا قسمتی بعد. آماده ای؟ آره بیاین. استخر آماده شد بچه‌ها. اون بره. کفششو در آورد پرید. آی داداش کلم کرده میگم. اگه تونستی بچه ها بسته دیگه. من یه پیشنهاد جذاب دیگه دارم براتون. میخوایم بریم سر چشمه شکلات. خوراک امیر صدراست. امیر صدرا میای بریم. امیر صدرا دوست داری بریم سر چشمه؟ عملی که داره میاد پایین بفهم. عملی نشون میده. من سوالی دارم اینجا بهش کارخونه لپ لپه. مسئله این است آقا بیایم بریم اونجا چشمه شکلات از شکلات رو روایت داریم که بعد از چشمش خورد. بیایم بریم ببینیم چه شکلیه. خب رسیدیم به چشمه شکلات لپ لپ. از اونجایی که لپ لپ خود شکلات هایی که توی بسته بندیاش میذاره رو تولید میکنه، اینجا سالن شکلاته و ما میخوایم بریم سر چشمه یه دبه شکلات پر کنیم که تا صبح دووم میاریم اینجا میخوایم بخوابیم. بذارید بریم. یه نکته که ما اینجا خیلی هم بهش برخوردیم و زهرا اشاره کرد همیزی این کارخونه. حالا اسم نمیبرم ولی دستشویاشون هم تمیز. دستشویاشون هم نه پاشو نه شما نه. چون یک عالمه شکلات پشت این شیله من بعد آروم اینو باز کنم. البته خودش هم سفته. حالا این همه شکلات یه جا دیده بودیم؟ نه برو. بسته به نظر من. ما برای یک سالمون هم شکلات جمع شد اگه آره واقعا ظرفیت نداریم دیگه. چرا خاموش نمیشه؟ آماده این؟ داغه؟ گرمه. منم ببینم. بخور دیگه. اوه مای گاد. همین صدرا چرا تعارف میکنی؟ امیر صدرا میخوای با انگشت من بخوری؟ نمیخوره. فکر کنم امیر صدرا مریض شده که شکلات نمیخوره. امیر صدرا چطور بود؟ نه اون لایکای همیشگیت بده. راضی بودی؟ بهشت. امیرعلی واقعا احساس بهشت داره اینجا. بزن. نه بزن. با قاشق میخوای بخوری یا ملاقه؟ با قاشق میخواد بخوره. بریم تو خونمون قاشق داریم. خب بالاخره رسیدیم به اون جایی که همه رفتن. ساکت شد و ما میتونیم با خیال راحت کلی لپ لپ آنباکس کنیم. البته که اینا آنباکسشون رو شروع کردن از قبل اینکه ما ضبط رو بزنیم. آقا ناگهان من اینا خوردم. باید سرمزادی خیلی خوشه. اینا اصلا من نمیدونم چه جذابیتی تو اینا دیدم. اصلا فن این لگویا شدن. فکر کنم تا حالا 3 تا این سومیه واسه همسر باز کردم. همسر رو دوباره اینا آورد. ای بابا. شکلات. خب فکر کنم جعبه‌ش هم خودش. آقا نه آقا مادر همسر لپتاپ. همسر مثل مال اینا من. صبح تا شب خودشون در حال درست کردن. من چسبشو توش نداشت. لپتاپ ژله‌ای از اینم اینا. که از ایناست که میچسبه به شیشه. آقا نگونی
این دوتا شبیه هم نیستن. شباهتی نمیبینی؟ خواهر برادرن. آره این خواهره. این خواهر شده احتمالا اونم برادرشه. آقا بچه‌ها یکی یه دونه انتخاب کنید برای باز کردن. آقا چشاتونو باید ببندین انتخاب من بزرگ. کنین. من بزرگ. من آقا چشم میبینم. احساس میکنم شانس خوبی داشتم. اون چه توپ طلا؟ توپ طلا. این چیه؟ هر 1,000,000 لپ یک بار یه همچین توپ طلایی پیدا میشه. تنها دل بیچسم بود. و این هم یه ماکت اینجوری میشه. و خوراکی. آقا ما هرچی باز میکنیم میذاریم اینجا. این از ایناست که پاک اینجوری برای آرامش اعصاب. آرامه. آها این برای تو خیلی خوبه. آره اینو حتما من با خودم میبرم. خب نتونستی باز کنی؟ برای من 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 برگردش. امیرعلی نشون بده. امیرعلی نشون بده تو آنباکسش. مال من بیشترش آبیه. من از این فکر کنم فیگور گرفتم. آقای معلوم نیست چه. این چیه؟ پازله. توش نوشته پازل. ارسدا این لایک پشت هم چیز پک از این توپای اصلا. توپ نقره‌ای. این نقره‌ایشه؟ نقره‌ای. ببین هر 1,000,000 دفعش طلاییه، هر 10 میلیون دفعش نقره‌ایه. چی قاش و قل؟ این چی بود صدرا؟ این چی بود؟ نمیگه. آقا نکن. من یه خودکار نیاز داشتم. خدایا شکرت. خدا فقط اینو شکر. کجا تو کدوم جامدادی میشه اینو جا داد؟ اون باد بزنم میشه استفادهش کرد. بده اوه بابا مای بقیه‌اش هم خوراکیه. خب بچه متنوع باز کنیم دیگه. آره مثلا من پاندایی. یه دونه این ماشینا من دوست دارم. ماشینو برای زهر. آقا این بدیه که داره دست واسه باز کردن نداره. محمد حسن جان نابودش کرده بیچاره رو. تو ماشین موتور بود. لطفاً مهربان باشید. تو ماشین موتور بود. من موتور خودم برداشتم. من خودم این موتور برداشتم. و یه موتور سوار. این سوارش میشه؟ نه نمیشه. ولی اینجوری میتونید باش بازی کنید. خب و خوراکی همشون خوراکی هم داره. برای من پاندا. وای چه باحاله. کوکیه امیرعلی ناکن. برای امیر صدرا خوبه. کوکش کردم. یارو بذارش یا زمین بذارش زمین. من باشه. برو. نمیخوای مال من باشه. میباشی. حیوان خونگی. پاندا. یه ماشین؟ ماشینه. کامیونه. اوه یه ماشین خفن دیگه هم هست. ماشین حیوانی. آقا من میخوام پاندامو باز کنم. باز آماده این؟ برو. دخترونه است. آخه بده من مال من. بذار ببینم چی توشه. بذار ببینم روش ننوشته. این فکر کنم یه عروسک توش باشه. حتما. آخ چه عروسک نازی. سرمدادیه. دو تا هم هست. بابا بذار ببینم 3 تا نیست. فقط 2 تاست. ولی سرمدادیه باحالی بود. آنباکستون میدونی شبیه چیه؟ شبیه مادر بزرگامو که هم مکی سوقاتی می آوردن همه میریختن ببینن چیه. بعد یکی میگفت این مال من اون مال من، قشنگ مال شما هم همین شکلی. یه دونه دایناسور هم توش بود. بابا ببینم دایناسور رو ببینم. اوه مای گاد. این عکس دایناسوره. بابا منم میخوام بازش کنیم درستش کنیم. نتونستی آها فوکوس. چرا خیلی خوبه. بابا بازش کنیم درست. یه پاندا باز کردیم دیگه. 2 تا واه چه کوسه قشنگی. اینو نشون بدم. چه چیزی. من کنجکاو هم بدونم تو این توپیا فوتبالی جایزش یا نه. کلی توپی داره. من توپی آبی دارم. بچه‌ها توپه پاپت توپی دیده بودی؟ خیلی باحال باحاله. بود. وایسا او مای گاد. انگری بیر. چیز سرمدادیه یا چی؟ سرانگشتیه. سرانگشتی. انگشتونه است.
میتونین برای جلوگیری از سر بچه‌ها از اینا باز نکردیم. باز کن از اینا. تکراری نکن. تکراری باز نکنید دیگه. خدا وکیلی. بعد یعنی بزرگش هم باز کنیم. ببینیم فرق بین کوچیک و بزرگش چیه. ولی اینو من خریده بودم بچه‌ها یادتونه؟ بله یادمونه. بفرمایید. اما من میخوام این توپ داشت. توپ داشت. نه واقعا فکر کنم هر کدومش توپ ربط داره. یه ربطی به توپ داره. اونایی که ماشینی بود موتور ماشین هم توش داشت. این عکس خودش هم خیلی بامزه است. شبیه ام صدا بخند. بیا ببینیم واسش شبیه ببینیم توه. چه بخند شکلی. اینجوری بخند. خیلی شبیه خودت. خودم شد. آقا فکر کنم عنوان این ویدیو رو باید اینو بزنیم که جایزه های لپ لپ لورن. نه بابا لپ لپ انقدر جایزه داره که دوتایش توش تکراری نیست. چی فکر کردی؟ آقا همه رو باز کردیم از همه مدلش. خونی این قلبی من ندیده بودم. باز شو قلبم باز شد. عمل قلب باز. باز کن یک دو سه. آقا دیگه این دخترونه وای چقدر این خوشگله. من اگه دختر بودم عاشق این میشدم. وای چی توت فرنگیه. دختر توت فرنگیه. خیلی خوشگله. من میخوام فیل باز کنم. بچه‌ها من احساس میکنم ما هر چی باز کنیم تموم نمیشه ولی ممکنه ما خسته بشیم. پس همینجا ویدئوی خفن لپ لپیمونو میخوایم تمومش کنیم ولی اگر استقبالتون از این ویدیو خفن باشه شاید یه بار دیگه ویدئوی لپ لپی از این خفن‌تر بگیریم. پس لایک کنید، کلی کامنت بذارین، بتره کنید تا یه ویدئوی خفن دیگه. خداحافظ. امیر صدرا خدافظ. آقا من رفتم بخوابم. شب بخیر. شما تا صبح هم باش. شب